سلام به همگی، امیدوارم که حالتون خوب باشه. حقیقتا واسه مقدمه ویدیوی امروز هیچی به ذهنم نرسید. هوا خیلی هم گرمه. من نمیدونم چرا اینو تنم کردم. واقعا چرا تنم کردم؟ حوصله‌ام ندارم برام عوضش کنم. بیرونم داره بارون میاد. جاتون خالی. دو تا شخصیت مهم تو ویدیوی امروزمون داریم که اول با اونی که مهمتره باید داستان رو شروع کنیم. تراویس الکساندر تو سال 1977 توی خانواده‌ای به دنیا آمد که پدر شیشه مصرف میکرد، مادر شیشه مصرف میکرد. 8 تا بچه بودن، قد و نیم قد، با فاصله سنی خیلی کم. تراویس یادشه که مادرش 4 روز تمام میخوابید. توی اون 4 روز اصلا از جاش بلند نمیشد. بچه‌ها مجبور بودن، بچه‌های کوچولو موچولو، از این ور خونه به اون ور خونه برن، بگردن دنبال یه تیکه نونی، یه غذای مونده، یه چیزی تا واسه خودشون یه چیزی سرهم بکنن و درست کنن. اوضاع توی خونه خیلی بد بود. بچه‌ها واقعا اذیت بودن، مخصوصا تراویس که از یه سنی به بعد به این نتیجه رسید که اگه میخواد از این وضعیت خلاص بشه نمیتونه وایسه و پدر و مادرش رو ترک بده و زندگی رو درست کنه، بلکه تنها راهش اینه که از اون خونه بره. همین کارم میکنه و میره ریورساید کالیفرنیا پیش پدر بزرگ مادر بزرگش. مادر بزرگ پدر بزرگ تراویس بعد از اینکه حرفای تراویس رو میشنون و میفهمن که توی تمام این سالا توی اون خونه چه خبر بوده، چون پدر و مادر تراویس با خانواده‌هاشون قطع رابطه بودن، اصلا بچه‌هاشون خیلی وقت بود که مادر بزرگ پدر بزرگشون رو ندیده بودن. وقتی که میفهمن اوضاع توی اون خونه چه خبره، میرن بقیه بچه‌ها رو هم میارن پیش خودشون. دینشون مورمن بود. در مورد مورمن ها توی خیلی از ویدیوها صحبت کردیم، مثلا ویدیوی سوزان پاول. اگر ندیدید این ویدیو رو، لینکش این بالا یا این بالا میاد. البته زوده واسه اینکه از ویدیو خارج بشید، میتونید بعد از این ویدیو اون ویدیو رو ببینید. ولی کلا مورمن ها آدم‌های خاصی هستن. کلا در مورد مذاهب من اطلاعات ندارم، چون کلا آدم مذهبی نیستم، اینو بارها گفتم، اما در این حد میدونم که مورمن ها، خب مورمنیزم یه شاخه از مسیحیته و مورمن ها یه کلیسایی دارن به اسم کلیسای LDS. آره، کلیسای LDS. بعدم اینکه این مدلی هن که هنوزه مثلا تو سال 2024 مورمن ها مبلغ مذهبی دارن که از در این خونه به در خونه دیگه میره. یعنی مثلا میرن دین رو حضوری تبلیغ میکنن، در خونه ها رو میزنن، سلام چطوری، میخوای بیاید توی دین ما، میدونی مثلا دین ما چه مزیت هایی داره و این حرفا. کلا کارهای گروهی زیادی انجام میدن. پدر بزرگ مادر بزرگ تراویس رو هم با دین خودشون آشنا میکنن. تراویس هم خیلی خوشش میاد، چند بار باشون میره کلیسا و میفهمه که چقدر دین خوب و سالمیه، چقدر میتونه کارهای خوب در کنار بقیه مورمن ها انجام بده. چون مورمن ها معمولا گروهی تردد میکنن، مثلا از اینایی که معمولا با هم کار میکنن. مقرشون هم اگر اشتباه نکنم توی یوتا. حالا مثلا وقتی که بچه‌ای یه چیزهایی رو توی گوشت میخونن، مثلا میگن که تو مسیحی هستی، تو مسلمان هستی، ممکنه بعدها بزرگ شی بگی که نه، من اینا رو نمیپذیرم، نمیخوام که توی همچین مذهبی باشم. ولی تراویس انقدر از مورمنیزم خوشش میومد که وقتی بزرگتر هم شد، با اینکه به استقلال مالی رسید، درسش تموم شد، یعنی مثلا به یه نقطه خیلی بزرگ توی زندگیش هم رسیده بود، باز هم اولویتش توی زندگی مذهبش بود و کلیساش رو مرتب میرفت و با بقیه مورمن ها هم همیشه در تماس بود. انقدری به جامعه مورمن ها پایبند بود که حتی بعدها توی یه شرکتی مشغول به کار میشه که شاید بشه گفت 70-80% کارکنای اون شرکت همه مورمن بودن. شرکتشون یه شرکت بازاریابی بود. معمولا شغل بازاریابی بین مورمن ها شغل خیلی رایجیه. این شرکت توی میسای اریزونا بود. پس تراویس میره اونجا، توی شرکت مشغول به کار میشه، یه چند سالی رو کار میکنه، حسابی پولش رو جمع میکنه و یه خونه میخره. خونه که میخره 3 تا اتاق خواب داشته. به خاطر اینکه بتونه قسطای خونش رو بده، میاد 2 تا از اتاقای اون خونه رو به 2 تا از دوستاش اجاره میده و اجاره‌ای که از اونا میگرفت رو میداد بابت قسطای خونش. تراویس خیلی سخت کار میکرد، آدم سخت کوشی بود، ولی از اون طرف هم از این پسرایی بود که خیلی خوش میگذروند. توی هر جمعی از دوستاش، هر مهمونی که بود، بلا استثنا تراویس رو هم دعوت میکردن، چون هم خیلی خوش اخلاق بود، هم اینکه کلا خوب صحبت میکرد. حتی بعضی وقتا توی بعضی مراسم‌ها میرفت سخنرانی میکرد، درباره زندگیش میگفت، درباره اینکه خب از یه خانواده که شیشه مصرف میکردن به اینجا رسیده. بقیه رو تشویق میکرد که اگه شرایط مشابه دارن، اگر بخوان میتونن خودشون هم به جای اینکه
برن راه پدر مادرشون رو پیش بگیرن و معتاد بشن، خودشون رو بالا بکشن. خلاصه سخنران انگیزشی بود. از اونجایی هم که آدم بزلگو و شوخ طبعی بود، حتی خیلی ویدیو توی یوتیوب هم ازش هست که اگر بتونم اگه کپی رایت نخوره بعضیشون رو میذارم ببینید که استندآپ کمدی اجرا میکرده، یا تو بعضی مراسم ها اصلا میفهمی که باحالترین و فانترین عضو اون گروه در واقع تراویس بوده. سعی کرد همه رو بخندونه و سرگرم بکنه. تراویس به جز اینکه قضیه زندگیشو توی کلیسا و توی جاهایی که شرکت میکرد برای همه تعریف میکرد، حتی یه وبلاگ داشت. توی اون وبلاگ هم اومده بود روزمرگیاشو میذاشت و از بچگیش شروع کرده بود به صحبت کردن، و به جز اینا حتی یه کتاب هم نوشته بود درباره زندگیشو. همه چیو توی اون کتاب گفته بود. خلاصه تراویس توی 29 سالگی، یعنی حتی 1 سال هم از الان من کوچیک‌تر بوده، تمام آرزوهای بزرگ زندگیش رو یه جورایی میشه گفت تیک زده بود و الان در حال حاضر توی جایگاه خیلی خوبی قرار داشت. خب پسرهایی که اجتماعی هستن خوب هم صحبت میکنن، در نتیجه ارتباط تراویس کلاً با خانوما خیلی خوب بود. تراویس رو یه دقیقه بذاریمش کنار، بریم با جودی آشنا بشیم. جودی اریس تو سال 1988 تو سالیانس کالیفرنیا به دنیا میاد. یه خانواده 5 نفره بودن. جودی 2 برادر خواهر دیگه هم به جز خودش داشت و زندگیش خیلی عادی بود. حقیقتا واسه زندگی جودی، زندگیش توی کودکیش حرف خاصی واسه گفتن ندارم، جز اینکه وقتی که کوچیک بوده فلوت میزده. پدر مادرش آدمای نرمالی بودن، نه معتاد بودن نه آزارگر بودن. ولی خب از یه سنی به بعد مادر پدرش یه چیزی رو در مورد جودی میفهمن، این که قایم مکی توی سقف شیرینی خونه خودشون ماریجوانا پرورش میداده. اون موقع جودی شاید نهایتا 13 سالش بوده. مامان باباش وقتی که اینو میفهمن خیلی عصبانی میشن، میرن توی اتاقش باش دعوا میکنن، بهش میگن که آره ما فهمیدیم که تو داری این کارو میکنی، خدا میدونه دیگه داری چی کار میکنی، میخوایم اتاقتو بگردیم. شروع میکنن اتاقشو گشتن. جودی خیلی عصبانی میشه، شروع میکنه به جیغ زدن، گریه کردن. شما دارید به حریم خصوصی من تجاوز میکنید، شما چه حقی دارید که مثلا به من بگید این کارو بکن اون کارو نکن، اصلا خوب کردم. از بعد اون اتفاق بود که جودی از پدر مادرش متنفر میشه بابت اینکه به حریم شخصیش تجاوز کردن، تو کارش دخالت کردن. یه دفتر خاطرات هم داشت که وقایع روزانه‌شو توش مینوشت. یه صفحه در میون نفرتش رو نسبت به مادر پدرش ابراز کرده بود، از اینکه اونا خیلی فضولن و اجازه نمیدن جودی کاری که دلش میخواد رو انجام بده. یه مدت بعد خانواده از اون شهری که توش بودن به شهر دیگه مهاجرت میکنن. جودی واقعا ناراحت بود، دوستاش از دست داده بود، از محله جدید خوشش نمیومد. توی دفتر خاطراتش مینوشت که چقدر از جای جدیدی که هستن بدش میاد و متنفر از آدمایی که دور و برش هستن. والدین جودی اونو باهوش اما عجیب غریب توصیفش میکنن. پدر جودی همیشه توی دل خودش فکر میکرد که جودی 2 قطبیه، به خاطر اینکه مثلا یه ثانیه جودی خیلی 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 خوب بود، یه ثانیه بعد خیلی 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 بد بود. یعنی مودش مرتب عوض میشد. با مامان باباش حسابی بددهنی میکرد، هر بارم کار بدی میکرد و بهش گوشزد میکردن یا میخواستن دعواش کنن زیر بار نمیرفت، قبول نمیکرد که اون کار رو انجام داده. خلاصه مادر پدرش خیلی باهاش مشکل داشتن، ولی به عنوان یه پدر و مادر دلسوز تمام تلاششون رو میکردن که اخلاقای دخترشون رو درست کنن. با خیلی از چیزایی که مخالف بودن سعی کردن که کنار بیان تا بلکه جودی یکم اخلاقاش بهتر بشه، ولی خب این اتفاق نیفتاد. توی دوران دبیرستان جودی با عکاسی آشنا میشه. وقتی که اولین بار شروع میکنه به عکاسی کردن عاشق عکاسی میشه. از اون موقع به بعد دوربینش رو دیگه زمین نمیذاره، هر جا میرسید عکس میگرفت. جودی توی دبیرستان دوست پسرای خیلی زیادی عوض میکنه، ولی خب در نهایت سال 2004 میره به پالم دزرت توی کالیفرنیا. اونجا با پسری به اسم درل همخونه میشه. پسر نمیشه گفت در واقع، به خاطر اینکه درل در واقع یه آقای مطلقه بود که از ازدواج قبلیش هم یه پسر داشت. سنش هم خب از جودی بیشتر. جودی و درل توی پالم دزرت یه خونه با هم دیگه میخرن، از این خونه‌ای که خب بعد قسط بدیم، مثل خونه‌ای که تراویس گرفته بود. با هم دیگه قسطای خونه رو پرداخت میکردن. رابطه‌شون واقعا رابطه خوبی بود، با وجود اینکه جودی با پدر و مادرش خب خیلی بد رفتاری میکرد و اینا، ولی توی رابطه‌اش با درل واقعا اوکی بود. حتی با بچه درل خیلی ارتباطش خوب بود. بعد موقعی هم که با هم زندگی میکردن تمام خرج و مخارج خونه بینشون 50-50 بود و در کل مشکلی با هم دیگه نداشتن.
تا اینکه جودی در کنار عکاسی که هم براش علاقه به حساب میومد هم شغل، یه کار هم پیدا میکنه توی همون شرکتی که تراویس کار میکرد. جودی اونجا مسئول فروش شده بود. اون شرکت خیلی بزرگی بود، اینقدر بزرگ بود که همزمان تراویس و جودی اونجا کار میکردن ولی خب هنوز همدیگه رو ندیده بودن، تا اینکه به صورت کاملا اتفاقی یه جلسه‌ای برگزار میشه که هم تراویس و هم جودی توی اون جلسه اتفاقی همدیگر رو میبینن. دوستای تراویس میگن لحظه‌ای که تراویس از در اومد داخل، به محض اینکه خودش رو معرفی کرد، چون تراویس بعد اون روز سخنرانی می‌کرده، به محض اینکه چشمش به جودی میفته اصلا انگار زبونش بند میاد. جودی هم همینطور. اینا همینجور داشتن به هم دیگه نگاه می‌کردن و بقیه یه لحظه احساس خوبی بهشون دست میده، به خاطر اینکه خب تراویس دوست دختر نداشت. البته اونا نمیدونستن که جودی با یه پسری زندگی میکنه، نمیدونستن که با درل هم خون است، ولی اون لحظه همه با خودشون میگن وای چقدر این دوتا به هم دیگه میان. بعد از اینکه سخنرانی تراویس تموم میشه، میرسن تا جودی، میشینن با هم دیگه به صحبت کردن، نشون به اون نشونی تا 4 صبح بیدار بودن، از هر دری با هم حرف زدن. ولی خب جودی نمیگه که دوست پسر داره. تراویس و جودی کلی با هم صحبت میکنن، ولی از اونجایی که خب جاهای مختلف زندگی میکردن دیگه، یکشون تو کالیفرنیا بود و یکی توی اریزونا، شماره‌هاشون رو رد و بدل میکنن، ایمیلشون رو رد و بدل میکنن و بعدم که جلسه تموم میشه از هم خدافظی میکنن و برمیگردن خونه‌هاشون. از لحظه‌ای که جودی برمیگرده خونه همه چی عوض میشه. خب الان همزمان با 2 نفر تو رابطه بود، هم با تراویس و هم با درل، در حالی که هیچ کدومشون از وجود اون یکی خبر نداشتن. طبق گفته‌های درل، از لحظه‌ای که جودی کلاً میره توی اون شرکت استخدام میشه و خب همون ماهای اول تراویس رو اونجا میبینه. درل از همه جا بیخبر نمیدونسته که جودی از یکی دیگه خوشش اومده، ولی متوجه میشه که جودی چقدر یهو عوض میشه. خب گفتم رابطهشون خیلی نرمال بود، جودی یه دوست دختر کاملا نرمال بود. بعد جودی از اونایی بود که طبق گفته‌های درل توی رابطه جنسی خیلی خوب بود، یعنی درل واقعا راضی بود از همه چیز. درل میگه که کم کم از یه جایی به بعد رابطه هامون خیلی کم شد. کلا جودی دیگه توی هزینه ها سهیم نبود، خیلی از قبضایی که مشترک بود، خیلی از قسطایی که مشترک بود و مثلا جودی دیگه پرداخت نمی‌کرد، انگار دیگه زده بود به اون دیگه ارتباطش رو کم کرده بود با درل و ارتباط جنسی هی داشت کم و کمتر میشد. و وقتی که درل اعتراض میکنه، جودی بهش میگه که من دارم با مورمن ها کار میکنم، کارمندایی که مثلا همکار منن، رئیس من، اینا همه مورمنن، من دارم کم کم با مورمنیزم آشنا میشم و توی دین مورمنیزم رابطه جنسی یه اصولی داره. من دارم کم کم میفهمم که اصلا اشتباه بود که من و تو ازدواج نکرده با هم رابطه جنسی داشتیم. از طرفی درل به جودی گفته بوده ببین روی ازدواج با من حساب نکن، من همه جوره هستم ولی به خاطر تجربه بدی که قبلا داشتم، همون ازدواج ناموفقش، از ازدواج میترسم و نمیخوام ازدواج بکنم. در نتیجه همه اینا دست به دست هم دیگه میده و جودی هم از اون ور با تراویس رابطه داشته، آقای مکی باش ایمیل بازی میکرده، تلفنی با هم دیگه صحبت میکردن. به این نتیجه میرسه که نه، درل به درش نمیخوره و با درل ارتباطش رو قطع میکنه. درل میره از اونجا، جودی توی اون خونه میمونه، انگار که مثلا دیگه به جودی میگه خب قسطای خونه هم با خودت و خونه واسه خودت. حالا چرا من همچین فکر میکنم جلوتر بهتون میگم. خلاصه همه اینا دست به دست هم میده و درل و جودی از هم دیگه جدا میشن. جودی هم بهش میگه که آره من دوست دارم ازدواج کنم، احساس میکنم کنار تو وقتم داره هدر میشه. از بعد اینکه با درل ارتباطش تموم میشه، ارتباطش با تراویس خب خیلی محکم‌تر و خیلی صمیمیت‌تر میشه. درسته دور بودن از هم ولی ارتباط تلفنی، ایمیل با هم دیگه داشتن. حتی تراویس جودی رو با مورمنیزم آشنا میکنه. تراویس از اون طرف رفته بود به همه دوستاش گفته بود که چقدر از جودی خوشش میاد. بهشون گفته بود که جودی خیلی خوشگله، خیلی اخلاقش خوبه، من ازش خیلی خوشم میاد. دنبال اینم که اگر بشه باهاش ازدواج بکنم. همه دوستای تراویس واسش خوشحال بودن، ولی خب یه مشکل این وسط بود، اونم اینه که خب جودی نمیتونست با تراویس ازدواج کنه مگر اینکه تغییر مذهب بده و مثل تراویس مورمن بشه. تراویس توی صحبتایی که با جودی داشت مثلا از خوبی‌های دینش میگه و اینکه آره چقدر خوب میشه اگه تو هم مورمن بشی. و مبلغای مذهبی مورمن رو میفرسته در خونه‌اش، همینه که میان در خونه‌اش در خونه در میزنن، سعی میکنن تو رو هم بیارن توی دین خودشون. یه حلقه CTR بهش میده، حلقه CTR مخفف choose the right. بین اینه که تبلیغ دین میکنن خیلی معروفه.
یعنی که دین درست رو انتخاب کن، راه درست رو انتخاب کن. معمولا به کسایی که میخوان به دینشون دعوت کنن این حلقه رو میدن. بعد اینجوری بود که مثلا وسط صحبت کردنشون یه آیه از کتاب مقدسشون می آورد، نقل قول می آورد. انگار میخواست جودی رو بیشتر از این که جودی رو بشناسه و باهاش کانکت بشه، انگار بیشتر میخواست مثل این اعضای بادران، یادتونه این بادران و نفیس و اینا، مثلا به اسم دوستی میومد سمتت، بعد همه کار میکردن که فقط تو رو بیارن تو بادران یا بیارن توی نفیس. اینم انگار اینجوری بود، بیشتر از این که بخواد با جودی آشنا بشه میخواست انگار باعث بشه که جودی به مورمونیسم بپیونده و همین اتفاق هم میفته. 2 ماه بعد دوستیشون جودی رو میبره کلیسای خودشون، اونجا غسل تعمیدش میدن، حتی خود تراویس غسل تعمیدش میده و جودی مورمن میشه. فوریه 2007 بود که دیگه رابطه‌شون رو علنی کردن، به همه گفتن با هم دیگه. جودی با اینکه خانواده‌شو نمیدید، دوستاشو نمیدید، ولی به همشون گفته بود که آره با یه تراویس نامی توی رابطه است. تراویس هم به همه گفته بود و واقعا شیفته جودی بود و به همه گفته بود که قصد اینه که باش ازدواج بکنن. از جایی که توی 2 ایالت مختلف زندگی می‌کردن، مجبور بودن برن به یه شهر مشترک، یه شهری که بین 2 ایالت بود، اونجا مثلا همدیگه رو ببینن. زیاد با هم دیگه این ور اون میرفتن، زیاد با هم دیگه مسافرت میرفتن. هر موقع هم که می‌خواستن رابطه جنسی داشته باشن، جودی دوربینش رو برمی‌داشت و می‌برد توی تخت و کلی با هم دیگه عکس و فیلم می‌گرفتن. رابطه جنسی توی مورمن‌ها قبل از ازدواج منع شده و تراویس همین رو خوب میدونست. برای همینم به کسی نگفته بود که من و جودی با هم دیگه رابطه جنسی داریم. در واقع اینو یه راز بین خودشون نگه داشته بودن، نمیخواستن آبروشون بره. تو کل مدت دوستیشون یه چیز هولوش 82,000 تا ایمیل با هم دیگه رد و بدل کردن. یه کتابی هست اسمش 1000 جایی که قبل از مرگ باید ببینید. دونه دونه این جاها رو میرفتن، سعی میکردن که لحظه‌های خوبی رو کنار هم دیگه داشته باشن. اما به خاطر اینکه از هم دور بودن، بعضی وقتا، من خیلی بدم میاد از این کار، ولی بعضی وقتا با هم دیگه سکس چت میکردن، بعضی وقتا سکس تل میکردن. سکس چت و سکس تل اگر که نمیدونید که باید بدونید، مخاطب من بزرگساله، بچه که نیست. البته الان بچه‌ها بیشتر از ما میدونن. اینه که خب یه حرفای مثلا تحریک‌آمیز به هم دیگه میزنن، همزمان ممکنه خود ارضایی انجام بدن و مثلا ارضا باشن، انگار که با هم سکس داشتن. خلاصه اینجوری بودن، از این کار زیاد میکردن و تراویس به همه گفته بود که جودی منو دیوونه خودش کردن، از بابت علاقه نه، از بابت رابطه جنسی. میگفت که منو معتاد خودش کرده. بعضی وقتا جودی از ایالت خودش، از کالیفرنیا، میرفت میسای اریزونا، خونه تراویس میموند. مثلا چند شب اونجا میموند. تراویس هم خب آدم اجتماعی بود، 2 تا همخونه هم داشت دیگه. معمولا هیچ وقت خونش خالی نبود. دوستاش همیشه اونجا میومدن و میرفتن. یکی از کسایی که اونجا زندگی میکرد، یعنی یکی از دوستای تراویس که یکی از اتاقا رو اجاره کرده بود، اسمش تیلر بود. تیلر تعریف میکنه که میگه من اولین ملاقاتی که با جودی داشتم خیلی عجیب بود. تیلر بیرون بوده، بعد میرسه خونه تراویس، یعنی خونه‌ای که در واقع خودش هم داشته توش زندگی میکرده. میگه اومدم داخل، واسه اولین بار جودی رو دیدم. جودی خیلی خوش برخورد بود، اومد جلو به من دست داد، سلام کرد، بهش گفت که خوش اومدی. یه جوری رفتار کرد که یعنی مثلا به خونه من و تراویس خوش اومدی. تیلر خیلی احساس بدی بهش دست میده، میگه که خب من خودم داشتم توی اون خونه زندگی میکردم. بعد این از روز اول، از همون اول رابطه، انگار ادعای مالکیت کرده بود. فقط تیلر نبود که همچین حسی داشت، تمام دوست و رفیقای تراویس از جودی بعدشون میومد. زیاد اونجا میومدن، همیشه جودی معمولا اونجا بود، رفتارهای عجیبی نشون میداد. جودی خیلی ابسس شده بود با تراویس، یعنی خیلی وصلش شده بود. یه حس وسواسگونه بهش داشت. وقتی که تراویس مثلا می‌خواست بره حمام یا می‌خواست بره دستشویی، یهو جودی بلند می‌شد دنبالش راه می‌افتاد. مثلا تراویس میرفت تو دستشویی، جودی پشت در وای می‌ایستاد همینجوری تا تراویس بیاد. یه وابستگی خیلی احمقانه. یا مثلا تلفنش که زنگ می‌خورد، مثلا یه تلفن یه مکالمه کاری مهم بود، خب اتاق شلوغ بود، تراویس مجبور بود بره توی اتاق دیگه یا بره مثلا یه گوشه که خلوته صحبت بکنه. مثلا می‌خواست با مافوقش صحبت بکنه، جودی میرفت کنار دستش وای میستاد، اینجوری گوشش رو میآورد گوش میداد. اگرم صدا رو نمیشنید، مثلا به تراویس میگفتش که کیه؟ داری با کی صحبت میکنی؟ اون موقع خب واتساپ، تلگرام و چیزا نبود دیگه، همه توی مای اسپیس با هم چت میکردن. بعضی وقتا تراویس هم توی مای اسپیس با دوست و رفیق و فامیل و همکاراش اینا چت میکرد. جودی اکانت مای اسپیس تراویس رو هک کرده بود. قایمکی میرفت پیاماشو میخوند. اونجوری که مشخصه تراویس با جودی خب دوست بود، باش رابطه جنسی داشت، ولی با دخترای دیگه هم ظاهرا تیک میزده.
به خاطر اینکه یه بار توی یکی از ایمیلاش جودی ایمیلاشو هک کرده بوده، متوجه میشه که آره تراویس با دختر دیگه هم در تماسه و در نتیجه باش رابطه‌شو قطع میکنه. تراویس خیلی ناراحت میشه. درسته که بیشتر رابطهشون بیس رابطهشون رابطه جنسی بود، ولی به هر حال شاید اصلا واسه همون رابطه جنسی میره التماس میکنه به جودی و به هر شکلی که هست جودی رو برش میگردونه. حتی ازش خواستگاری میکنه، میگه که تو فقط برگرد، قول میدم مثلا به زودی با هم دیگه ازدواج بکنیم. ولی رفتارهای جودی، همون رفتارهایی که مثلا تراویس رو چک میکرد، روز به روز شدیدتر میشد. حتی بعد از اینکه آشتی کردن و برگشتن، چند تا از دوستای تراویس به تراویس گفتن که این دختر به دردت نمیخوره، این خیلی تو رو چکت میکنه. اصلا ببین قضیه این که با یه دختر دیگه صحبت میکردی درسته کار بدیه، ولی این با هک کردنت متوجه این قضیه شد. هک کردن حرکت سالمی نیست واقعا. یه بار دو تا از دوستای تراویس یه حرکتی از جودی دیده بودن، به تراویس میگن بیا یه دقیقه اینجا کارت داریم. تراویس رو میبرنش توی اتاق خواب خودش. نشسته بودن، در اتاق رو هم بسته بودن، داشتن درباره جودی صحبت میکردن. آروم اینجوری با پچ پچ داشتن صحبت میکردن که یهو یکیشون اینجوری میکنه، بعد اشاره میده به در، یعنی بچه‌ها ساکت باشید، جودی پشت دره. بعد تراویس میره در باز میکنه، میبینه که جودی پشت در گوشش اینجوری باشه، داره به حرفاشون گوش میده. حتی بعضی از دوستای تراویس جودی رو میکشوننش کنار، بهش میگن که ببین دختر داری اشتباه میکنی، این سیریش بازیه که در میاری در نهایت باعث میشه که تراویس رو از دست بدی. ولی جودی واسش مهم نبود. جودی فقط رضایت تراویس واسش مهم بود. این کنترلگری‌های جودی انقدر شدید میشه که دیگه تراویس از دستش خسته میشه. حتی با وجود اینکه معتاد رابطه جنسی با جودی بود، ولی رابطه‌شو باهاش تموم میکنه و میگه دیگه حق نداری به من زنگ بزنی. اوایل جودی خیلی بهش زنگ میزد، التماس میکرد، میگفت که تو رو خدا منو ببخش، بیا برگردیم دیگه، اون کارایی که میکردم رو تکرار نمیکنم. بعد که میبینه تراویس زیر بار نمیره و باهاش برنمیگرده، میاد بهش میگه که ببین یه نفر مزاحمم میشه، یه نفر من قشنگ میبینم منو تعقیب میکنه، از پشت پنجره خونم بهم ظلم میزنه، بهم ایمیل زده گفته که با تو نباید ارتباط داشته باشم، بهتره با اون دوست باشم، تو لیاقتمو نداری، تازه تو توی ایالت دیگه داری زندگی میکنی و از من دوری و من بهتره با این آدم باشم. حتی ایمیلا رو فوروارد میکنه، میفرسته واسه تراویس. تراویس ایمیلا رو که میخونه حقیقتا خیلی نگران میشه، نگران جودی میشه. تراویس از ترسش میره با همخونه‌هاش در مورد این ایمیلا صحبت میکنه، بهشون میگه که آره من احساس میکنم جودی تو خطره. تایلر بهش میگه که ببین این دختر تمام اینا رو از خودش درآورده، مطمئن باش ایمیلا رو هم خودش نوشته، فقط میخواد یه کاری بکنه که تو دلت بسوزه، مثلا نگران امنیتش بشی، بهش بگی که اوکی پس حالا که جون تو خطره بیا اصلا میسا با من زندگی کن. بالاخره جودی موفق نمیشه قسطای خونش رو به موقع پرداخت کنه و در نتیجه مجبور میشه که خونش رو بفروشه. بعد میره به همه دوستاش، به فک و فامیلاش میگه که آره من، نمیگه که خونمو از دست دادم، میگه که آره تراویس انقدر عاشق منه که التماسم کرده برم میسا باش زندگی بکنم، ازم خواستگاری کرده، گفته که آره برم اونجا تا به زودی عروسیمون رو برگزار بکنیم، به زودی همتون رو دعوت میکنم. ولی در واقع اصلا قضیه این نبود. جودی بدون اینکه به تراویس خبر بده رفته بود یه خونه تو همون کوچه‌ای که تراویس زندگی میکرد توی میسا تو اریزونا اجاره کرده بود. بعد همون روزی که کلید خونه رو بهش تحویل میدن، خوشحال میره در خونه تراویس، میخواسته سورپرایزش کنه، بهش بگه که سورپرایز من الان دیگه همسایه‌تم و هر دقیقه میام در خونت. میره در خونه تراویس، ولی قبل از اینکه در بزنه یهو از توی پنجره توی خونه رو نگاه میکنه، میبینه که تراویس با یه دختر دیگه توی خونه است. خیلی عصبانی میشه، شروع میکنه به داد و فریاد کردن، مش میکوبیده به در. تراویس همون موقع میره دم در و جودی رو که میبینه خیلی عصبانی میشه، بهش میگه که تو داری آبروی منو میبری. خلاصه به هر شکلی که از جودی رو دکش میکنه، ولی به قول بچه‌ها گفتنی از در میره بیرون، از پنجره میاد تو. از اونجایی که قفل در گاراژ یه کد امنیتی داشته، جودی اون کد رو بلد بوده، به هر حال چند باری توی خونه تراویس رفت آمد می‌کرده، از اونجا وارد میشد چون کدو بلد بود. بعد مثلا از اونجا میرفت داخل، تراویس میدیدش، دعواشون میشد، باز مینداختش بیرون. یا اینکه مثلا در میزد، یه روز میدیدی تراویس روی موده، میذاش بیاد داخل، تهش فقط یه سکسی با هم دیگه می‌کردن و بعدم جودی دوباره میرفت. خلاصه تراویس هیچ گونه حسی به جودی نداشت و فقط دیگه حاضر بود هر از چندگاهی با هم دیگه رابطه جنسی داشته باشن. حتی بعضی وقتا جودی رو توی خونه راه نمیداد، رفته بود کد رو هم عوض کرده بود. بعد جودی از این چیزا اصلا درا که سگا میان داخل از اون میومد داخل. میدونم باور نکردنیه، ولی هم این که جودی خیلی لاغر بوده، هم این که خب تراویس یه سگ خیلی بزرگ داشت.
اون سوراخه به اندازه ورود سگ خودش بود دیگه. پس در نتیجه جودی هم از اونجا رد می‌شده. خیلی وحشتناکه، خیلی به نظر من عجیبه. مثلا تو خونت نشستی، مثلا داری تلویزیون نگاه میکنی، یهو از اون قسمتی که انتظار داری سگت ورود و خروج بکنه یهو یه آدم میاد داخل. خیلی وحشتناکه به نظرم. جودی به تراویس گفتش که من خب خونمو فروختم، الانم اومدم اریزونا، هیچ کاری هم ندارم دیگه، بیکار بود، پولی نداشت. بهش میگه که آره من پول ندارم و اینا، نمیدونم چیکار کنم. تراویس هم بهش میگه که خب میتونی بیا کار خونه منو بکنی، مثلا تمیزکاری بکنی، آشپزی بکنی. خب قطعاً سکس هم باید باهاش میکرد دیگه، یعنی کلا توی خونه من باش، با من باش، ولی من مثلا زندگیمو داشته باشم، دوست دخترمو داشته باشم، تو کارامو بکن، در ازاش مثلا من بهت پول میدم. اینو واقعا نمیدونم، اینو چند جا شنیدم، نمیتونم باورش کنم، خیلی عجیبه، ولی خب دیگه توی خیلی از منابع گفته شده بود. تراویس یه دونه از این لباسا هستن، لباسای فانتزی که مثلا مثل لباسای پرستاری، لباسای ملوانی و اینا، یه مدلش بود لباس پیش خدمت بود، بعد خیلی مثلا اون لباس سکسی بود. به جودی گفته بود وقتی که کار میکنی اینو تنت کن. نمیتونم واقعا تصورش کنم، به نظرم دروغه، به نظرم قلوه، ولی خب لابد بوده دیگه. تراویس توی کلیساشون با دختری به اسم لیسا دوست شده بود. درسته جودی خیلی اونجا رفت آمد میکرد، بعضی شبا هم خب به خاطر رابطه جنسی اونجا میموند و میخوابید، ولی خب خونش همون خونه‌ای بود که توی همون کوچه بود، بیشتر وقتا میرفت اونجا. در نتیجه خب تراویس با لیسا بیشتر وقتا میومدن خونه. جودی هم دیده بودشون، نمیتونست حرفی بزنه، ولی خب خیلی عصبانی بود از این موضوع. از اونجایی که دست به هک کردنش خوب بود، مای اسپیس و ایمیل تراویس رو دوباره هک کرد و تونست آدرس لیسا رو پیدا بکنه، هم آدرس خونش رو، هم ایمیلش، هم مای اسپیسش رو. با شماره‌های مختلف به لیسا زنگ میزد، تهدید میکرد، فحش میداد یا بهش ایمیل میزد با ایمیل‌های ناشناس، بهش میگفت هرزه، فحشای زشت بهش میداد. بعضی وقتا جودی میرفت در خونه لیسا، نصف شب مثلا لیسا خواب بود، لیسا تنها زندگی میکرد، جودی یهو میرفت همینجا شروع میکرد در خونش رو زدن. بعد که مثلا حس میکرد لیسا بیدار شده، ترسیده، الان میخواد بیاد دم در ببینه کیه، از اونجا فرار میکرد. یه سری تراویس و لیسا توی خونه تراویس نشسته بودن. خب طبق معمول جودی میرفت از پنجره نگاه میکرد که کی میره و کی میاد. بعد جودی اینجوری داشته از پنجره داخل رو نگاه میکرد، تراویس و لیسا رو داشته دید میزده. بعد دیدید سگا وقتی که احساس میکنن یه نفر بیرونه، میان جلوی در وای میستن، همونجور بیرون رو نگاه میکنن و سر صدا میکنن، واق واق میکنن. سگ تراویس هم دقیقاً همین کار میکنه، بیرون رو نگاه میکرده، سر صدا میکرده و داشته مثلا یعنی علامت میداده به تراویس که یه نفر بیرونه. تراویس هم میره دم در رو میبینه که جودی داره داخل خونه نگاه میکنه. خلاصه دعواشون میشه و اینا. جودی هم میگه که من کاری نمیکردم، من فقط داشتم نگاهتون میکردم از پشت در. هر بار تراویس میرفت خونه لیسا، موقعی که میخواست برگرده خونه، میدید یه نفر اومده 4 تا چرخ ماشینش رو پنچر کرده. خلاصه لیسا خسته میشه از این وضعیت، ولی خوب تا الانش هم دوام آورد و کنار اومد. به تراویس میگه که من نمیتونم، میتونی بری با یه دختر دیگه دوست شی، من جونم تو خطره، خدا میدونه این دوست دختر قبلیت که الان استاکرت هم شده یه روزی نکنه یه بلایی سر من بیاره. لیسا و تراویس واقعا هیچ مشکل خاصی با هم دیگه نداشتن، تنها مشکل رابطه‌شون مزاحمت‌های جودی بود. موقعی که لیسا به خاطر جودی با تراویس رابطه‌شو تموم میکنه، تراویس خیلی عصبانی میشه دیگه، با خودش میمونه که خدایا چی کار کنم شر این آدمو از سر خودم کم کنم. میره بهش میگه که ببین جودی، هم داری خودت اذیت میکنی، هم داری من اذیت میکنی، بیا یه مدت برو پیش پدر بزرگ مادر بزرگت، هم از این فضا دور باشی، هم خودتو پیدا بکنی، دوباره برو عکاسی تو ادامه بده، یه کار جدید پیدا کن، خودتو پیدا کن. خلاصه کلی باهاش صحبت میکنه. خب ما هم میدونیم تراویس سخنران بوده دیگه، خیلی تو مجالس و اینا صحبت کرده بوده، خوب بلد بود چجوری صحبت کنه. جودی رو راضیش میکنه، جودی قبول میکنه، میره پیش پدر بزرگ مادر بزرگش زندگی کنه. پدر و مادر جودی اخیراً یه رستوران باز کرده بودن که خب جودی هم برای اینکه بیکار نباشه در کنار عکاسی رفته بود توی رستوران مامان باباش هم مشغول به کار شده بود. ظاهرا زندگی جودی داشت به سمت خیلی خوبی میرفت، حتی سعی کرد دوباره وارد رابطه بشه، تراویس رو فراموش کنه، با یه پسری به اسم راین آشنا میشه، با هم دیگه توی مای اسپیس آشنا میشن که اتفاقا راین هم توی شرکت تراویس کار میکرد، هم مورمن بود، هم اینکه خیلی پولدار بود، ولی خب توی یوتا زندگی میکرد. همزمان که جودی و راین داشتن با هم دیگه آشنا میشدن، تراویس هم دوباره توی کلیساشون با دختری به اسم میمی آشنا میشه. اسمش بوده دیگه، اسمش میمی بوده. میمی از دید تراویس بی‌نقص بود، بی‌نظیر بود، همون چیزی بود که تراویس میخواست. و خب اینکه مورمن هم بود. وقتی که یکی خوشت میاد طرف محلت نمیده، بعد کافیه یکی از تو خوشش بیاد، تو چطور خودتو واسش میگیری. واقعا انگار دنیا همینه. به خاطر اینکه هر چقدر تراویس از جودی متنفر بود، الان شیفته میمی شده بود و میمی
اصلا به تراویس محل نمیداد، اصلا از تراویس خوشش نمیومد. همه تلاشش رو میکرد که یه کاری کنه حتی با هم دیگه دوست بشن، چون میمی حتی دلش نمیخواست تراویس دوست پسرش باشه، بیشتر به چشم یه دوست نگاش میکرد. از اون طرف جودی با این که داشت با رایان آشنا میشد ولی ظاهرا نمیتونست از فکر تراویس بیاد بیرون. زنگا و پیاماش و ایمیلاش رو دوباره ادامه داد، همچنان مزاحمت ایجاد میکرد واسه تراویس، ولی خب تراویس بهش محل نمیداد. تمام فکر و ذکرش درگیر میمی بود. ولی خب صادقانه باید همه چیزو بگیم دیگه، همین ور قضیه رو بگیم، همون ور قضیه. در عین حال که تراویس جودی رو نمیخواست و داشت تلاش میکرد توجه میمی رو جلب کنه، با جودی همچنان سکس چت میکرد. پشت تلفن حرفای خب جنسی به هم میزدن. جودی هم تمام این مکالمه ها رو ضبط میکرد. تراویس اصلا از این موضوع خبر نداشت. تراویس یه دوستی داشت به اسم اسکای، یه خانمی بود. اسکای به تراویس پیام میداد، بهش ایمیل میزد، میگفتش که ببین جودی گناه داره، داری اذیتش میکنی، هم باهاش نیستی هم داری سوء استفاده میکنی ازش، بذار این دختر بره پی زندگیش، تو داری مریضش میکنی. از اون طرف هم میره به جودی ایمیل میزنه که جودی ارزش قائل واسه خودت، تراویس مثلا به درد تو نمیخوره. باز از اون ور میرفت به تراویس میگفت که تو با دخترا مثلا آشغال رفتار میکنی، تو خیلی آدم بدی هستی. خلاصه سر همین ایمیلای این اسکای اینا یکم با هم دیگه به مشکل میخورن، تا اینکه تراویس میفهمه که آره جودی همزمان که با تراویس سکس چت و سکستل میکرده با رایان هم دوست بوده. برای خیلی عصبانی میشه، تمام اینا دست به دست هم میده، عصبانی میشن، یه دعوای وحشتناکی بینشون شکل میگیره. ایمیل پشت ایمیل، فوش پشت فوش، در حدی که تراویس به جودی میگه که دیگه اصلا به من زنگ نزن، از همه جا بلاکش میکنه. میره حتی تو همون وبلاگش که اول ویدیو گفتم یه پست بلند بالا میذاره که از این به بعد میخوام موقعی که میرم سر قرار با یه نفر فقط به قصد ازدواج باشه، دیگه میخوام چشممو باز کنم، با هر کسی، با هر کس و ناکسی نرم و بیام، و اینکه با هر کس برم سر قرار یه جوری میرم که انگار طرف یه اسلحه توی لباسش گذاشته و میخواد منو بکشه. یعنی دیگه از این به بعد میخوام خیلی محتاطانه تر رفتار بکنم. تاریخ اون پست مربوط میشه به 28 می 2008 که دقیقاً همون روز یه اتفاق خیلی عجیبی میفته. یه ناشناس میره خونه پدر بزرگ مادر بزرگ جودی دزدی، در حالی که خب هیچ کی خونه نبوده. هیچی از خونه نمیدزده بجز اسلحه پدر بزرگ جودی. روز 2 جون میرسه و جودی تصمیم میگیره بالاخره بره رایان رو از نزدیک ببینه. تصمیم میگیره که یه ماشین اجاره بکنه و بره یوتا پیش رایان. موقعی که میره ماشین اجاره بکنه اول یه ماشین قرمز واسش میارن. جودی میگه که نه این رنگش خیلی تابلوه، یه رنگ دیگه بهم بدید. واسش یه ماشین سفید میارن و جودی از اون ماشین خوشش میاد، میگه که خب همینو میخوام. توی مسیر رفتن سمت یوتا، موقعی که میخواسته بره رایان رو ببینه، تلفنش رو خاموش میکنه. تلفنش یه چند ساعت بعدم روشن میشه. طبق قراری که جودی و رایان با هم دیگه گذاشته بودن، جودی میبایست 4 جون برسه پیش رایان، ولی 4 جون نمیرسه، بلکه 5 جون میرسه. جودی تو کل مسیر به تراویس زنگ میزد، ایمیل میزد، تراویس جوابشو نمیداد. بعدم که برمیگرده ماشینو برگردونه به همون جایی که ازش کرایه کرده بوده، کفیای ماشین نبودن. بهش میگن که کفیای ماشین کو؟ بعد جودی بهشون میگه که من موقعی که ماشین شما کرایه کردم اصلا کفیای ماشین توش نبود. بعدم اصلا کلا ماشین که شما به من دادید توش پر از لکه‌های کولید بوده. کولید از این پودرای شربته که میریزی تو آب حل میکنی. میگه یعنی آره یه نفر انگار توی ماشین شربت خورده بوده، پر لکه کولید بوده، کفیاش هم احتمالاً کثیف شده، شما در آوردید مثلا، یا نفر قبلی در آورده، یعنی کار من نبوده. تراویس قرار بود بره یه سفر کاری توی کنکون مکزیکو. قرار بود میمی رو هم با خودش ببره. میخواست یه کاری کنه که میمی اونجا بهش خوش بگذره. در نهایت هم خب بهش پیشنهاد بده. اینجوری میخواست میمی رو تحت تاثیر قرار بده. ولی خب از 1 روز قبل از اینکه برن به اون سفر کاری، دیگه هیچ کس خبری از تراویس نمیشنوه. تراویس و همکاراش میخواستن برن به اون سفر کاری به خاطر اینکه یه کنفرانس خیلی مهم قرار بود توی کنکون برگزار بشه، که اتفاقا تراویس هم یکی از کسایی بود که قرار بود اونجا سخنرانی بکنه. روزی که جلسه برگزار شد، همکارای تراویس رفتن توی جلسه، دیدن تراویس نیستش. این اصلا جزو محالات بود، امکان نداشت که تراویس جلسه به این مهمی رو از دست بده. به خاطر همینم بعد از اون جلسه بود که دوستاش رفتن میسا ببینن از تراویس میتونن خبری بگیرن یا نه. همشون رفتن در خونش. میمی هم از روز قبل از اینکه برن کنکون مرتب به تراویس زنگ میزد، چون با هم قرار گذاشته بودن، قرار بود با هم دیگه برن کنکون. بعد دید که تراویس جوابشو نمیده، اونم نگران شد و همون روزی که دوستای تراویس رفتن در خونش، میمی هم اتفاقا باهاشون رفت. هرچی در میزدن کسی درو باز نمیکرد. خب قبلتر بهتون گفتم
تراویس 2 همخونه داشت. هرچی در زدن، حتی اون همخونه ها هم نیومدن در رو باز کنن. بعد از اونجایی که دوستاشم اون کد امنیتی گاراژ رو داشتن، رفتن کد زدن و از گاراژ اومدن داخل. بعد یهو دیدن که تیلر یه هدست بزرگ روی گوشش بود. یهو با تعجب از تو اتاقش میاد بیرون، همینجور نگاهشون میکنه، میگه شما اینجا چیکار میکنین؟ چرا از در گاراژ اومدین؟ که به تیلر میگن که ما هرچی در زدیم تو نشنیدی، برای همین مجبور شدیم از در گاراژ بریم داخل. تیلر هم بهشون میگه که آره من داشتم موزیک با صدای بلند گوش میدادم، صدای در رو نشنیدم. بعد تیلر بهشون میگه که خب الان چرا اومدید تو، چیکار دارید؟ بچه‌ها میگن که از تراویس خبر داری؟ تیلر میگه که تراویس رفته کنکون. دوستاش میگن که اصلا امکان نداره، ما اونجا بودیم، تراویس توی جلسه نبود. خلاصه همشون نگران میشن، میرن در اتاق تراویس رو میزنن، در اتاق قفل بوده. تیلر میره یه دونه کلید یدک داشته، میره اونو میاره، در اتاقو باز میکنن و میرن داخل. به محض اینکه تیلر در اتاق تراویس رو باز میکنه، یه بوی تعفن خیلی شدیدی میزنه بیرون، جوری که همشون جلوی دماغشون رو میگیرن. همون موقع هم تیلر متوجه میشه که جسد تراویس توی حموم اتاق افتاده. همون موقع هم میمی با پلیس تماس میگیره. به محض اینکه پلیس میرسه اونجا، خب یه سری از افراد داشتن صحنه جرم رو بررسی میکردن، بعضی هم داشتن با میمی و تیلر و بقیه بچه‌ها صحبت میکردن. از هر کدومشون که میپرسیدن احتمال میدید کارکار کی باشه، همشون میگفتن کارکار جودیه. با توجه به شواهد موجود مشخص بود که انگیزه قتل کاملا شخصیه. تراویس 27 بار چاقو خورده بود، به سر شلیک شده بود، اتاقش پر از لکه‌های خون بود. اونجوری که مشخص بود انگار که اول چاقو توی قفسه سینه‌اش خورده، بعد تلو خورده تراویس، این ور اون ور رفته، ظاهرا سرفه خونی می‌کرده، قطرات خون به شکل حالا بزاق دهن ریخته بوده روی در و دیوار حموم. مشخص شد که تراویس روز 4 جون به قتل رسیده. با اینکه همه دوستاش میگفتن که کار جودیه، ولی فعلا پلیس مدرکی نداشت. به خاطر همینم باید هر چه سریعتر مراسم تراویس رو اجرا می‌کردن. موقعی که مراسم تراویس رو برگزار کردن، یهو جودی توی مراسمش ظاهر میشه، در حالی که موهاشو از بلوند قهوه‌ای کرده بوده. بعد از مراسم هم زنگ میزنه به اداره پلیس و میگه که من جودی ریسم، اصلا اونا باهاش تماس نگرفته بودن. میگه که آره من جودی ریسم و میخوام در مورد قتل تراویس الکساندر صحبت بکنم. شروع میکنه به پرت و پلا گفتن. جودی 45 دقیقه پشت تلفن فقط چرت و پرت میگه، ولی یکی از حرفاش خیلی عجیب بود. میگه که تراویس آدم درشت اندامی بود و ورزش هم میکرد. شما باید دنبال یه آدم قوی هیکل یا حداقل 2 قاتل بگردید. مثلا یه آدمی با جثه من امکان نداره تونسته باشه تراویس رو کشته باشه. توی صحنه جرم یه رد دست خونی پیدا کردن و چند قطره خونم روی لباسشویی ریخته بود. در لباسشویی رو باز کردن، دیدن که چند تا ملافه توی لباسشوییه. وقتی که ملافه ها رو زدن کنار، متوجه شدن که یه دوربین عکاسی افتاده کف لباسشویی. یه نفر دوربین رو به همراه ملافه ها انداخته بوده توی لباسشویی و با سفید کننده خیلی غلیظ شسته بودتش. انگار که به نظر میرسید دوربین از بین رفته، ولی خوب خدا رو شکر میکنم از این بابت که تکنولوژی به قدری پیشرفته بوده که امکان بازیابی کارت حافظه اون دوربین وجود داشت. و خب اون شخصی که این کار رو انجام داده بود ظاهراً نمیدونسته یا شاید هول شده، خبر نداشته که میشه حتی در صورت پاک کردن عکسای دوربین عکس‌ها رو بازیابی کرد، چون طرف تمام عکسای دوربین رو پاک کرده بوده. ولی خب پروسه بازیابی اطلاعات یه چند ساعتی طول کشید و بالاخره عکس‌ها رو تونستن بازیابی بکنن و اولین عکسی که ظاهر شد عکس برهنه جودی روی تخت خواب تراویس بود. دیدید عکسای این دوربینا تاریخ و ساعت روشون زده میشه. تمام اون عکس‌ها هم تاریخ و ساعت داشتن. تاریخ همشون هم مربوط میشد به 4 جون، یعنی دقیقاً روزی که تراویس کشته شده بود. عکس‌ها مربوط میشد به اون شب و مشخص بود که تراویس و جودی با هم رابطه جنسی داشتن. کلی عکسای برهنه از جفتشون بود و از یه جایی به بعد عکس‌ها تغییر میکنه. تراویس رو نشون میده که رفته دوش بگیره لحظه به لحظه. من اگر بتونم، اگر که یوتیوب گیر نده، عکس‌ها رو واسهتون میذارم ببینید. اگر هم نتونستید ببینید، حالا توی دیسکریپشن لینکی چیزی میذارم که خودتون برید ببینید. عکس‌های خیلی جالبیه. ولی یکی از اون عکس‌ها واقعا هیچ وقت از ذهن من پاک نمیشه. اونم این عکسه. خیلی عکس عجیبیه. به جز این که خب کلاً عکس یهوییه. واقعا اینایی که میگن همین الان یهویی، به نظر من یهویی نیستن. این عکس واقعا نماد یهویی بودنه. من نمیدونم، واقعا احساس میکنم یه حسی توی صورت تراویسه، شاید ترسه. عکسای بعدی دیگه تراویس رو زنده نشون نمیده. عکسای بعدی ظاهرا
خود قاتل نگرفته بوده. ظاهرا دوربین از دست قاتل افتاده، همینجور خودش پشت سر هم عکس گرفته. حتی توی یکی از عکس‌ها پای یه شخص مشخصه. تراویس رو خونی نشون میده. خیلی عکسای ترسناکی من دیدمشون. خیلی وحشتناکه. مثلا توی یه عکس تراویس افتاده، توی یه عکس دیگه عکس از کلشه که کلش پر خونه. اینجور نیست که با دیدن عکس‌ها متوجه بشی که کار کیه، ولی موقع که عکس‌ها رو ببینید خودتون متوجه میشید که چه اتفاقی افتاده. در واقع اون دوربین به قتل رسیدن تراویس رو کاملا ثبت کرده. درسته به صورت فیلم نبوده، ولی عکس‌ها کاملا پشت سر هم گرفته شده. اینو از روی ساعت و تاریخی که روی عکس‌ها ثبت شده بود متوجه شدن. انگار فریم به فریم عکس گرفته شده بوده، ثانیه به ثانیه. اتفاقی که افتاده در واقع اینجوری بوده. بعد از اینکه جودی و تراویس با هم دیگه سکس داشتن، تراویس میره زیر دوش، داشته حمام میکرده. جودی همجوری طبق عادت همیشگی داشته عکس میگرفته. اون عکسی هم که بهتون گفتم من حس خیلی عجیبی بهش دارم، ظاهرا همون لحظه جودی به تراویس گفته که یه دقیقه برگرد، میخوام ازت عکس بگیرم. وقتی که تراویس برمیگرده، جودی عکسو میگیره. همون موقع با چاقویی که قایم کرده بوده به سینه تراویس ضربه میزنه. خب ظاهرا توی قلبش زده بوده یا نزدیک قلبش. به هر حال ضربه جوری بوده که تراویس تعادل خودش رو از دست میده. تلو میخوره. همینجوری از توی دهنش داشته سرفه میکرده. سرفش خونی بوده. با وجود اینکه طبق گفته‌های خود جودی پسر درشت هیکلی بوده و معمولاً بعیده که یه دختر با جثه جودی بتونه به همچین کسی آسیب بزنه، ولی ضربه بد ضربه‌ای بوده. به محض اینکه تراویس روشو برمیگردونه سمت جودی که مثلا حالا بهش حمله بکنه یا باش مقابله بکنه، جودی گلوش رو بیخ تا بیخ میبره. بعد جودی تراویس رو که دیگه از حال رفته بوده میکشونتش زیر دوش، از پشت سر با اسلحه بهش شلیک میکنه و بعدم زیر دوش ولش میکنه تا خونا پاک بشه. یعنی یه جورایی انگار میخواسته آثار جرم رو از بین ببره. بعد خیلی ها میگن جودی حواسش نبوده. حالا مشخص نیست، به نظر منم حواسش نبوده، وگرنه خب چرا دوربین رو با خودش نبرد. میگن که احتمالاً هول شده، دوربین مثلا روی تخت بوده، ملافه افتاده روی دوربین، ملافه ها رو همینجوری مثلا دست و بالش خونی بوده، خورده به ملافه ها، همینجوری یهو ملافه ها رو بلند میکنه که بندازه توی لباسشویی و به صورتش دوربینم با اونا میفته توی لباسشویی. خیلی ها میگن که خب کودن بوده، اون لحظه حواسش نبوده، دوربین رو انداخته توی لباسشویی که مثلا اطلاعات توش از بین ببره. ولی خب اگه ورش می‌داشت میبردش مثلا تو بیابون مینداخته، شاید هیچ وقت مشخص نمیشد که کار جودی بوده. موقعی که جودی خودش زنگ میزنه اداره پلیس و میگه که آره من میخوام درباره تراویس صحبت بکنم، هی سعی میکرده از زیر زبون اون افسر بکشه که خب چی دیدید، چیا پیدا کردید. بعد میگه که آره اتفاقا من اخیراً با تراویس رابطه جنسی داشتم، از رابطه‌مون هم فیلم گرفتیم، شما اون فیلم رو دیدید احتمالاً؟ آره. بعد اون افسر میگه که نه ما همچین فیلمی ندیدیم. وقتی که جودی این حرفو میزنه، اون افسر هم میگه که ما فیلمی ندیدیم. ظاهرا هدفش این بوده که ببینه آیا اونا دوربین رو پیدا کردن یا نه. به هر حال طبق ادعای خود جودی که گفته بود آره یه فیلم هم از رابطه جنسی ما بوده، ولی خب وقتی که گشتن چیزی پیدا نکردن، فقط عکس پیدا کردن. که البته من میگم این مورد انحرافی بوده. جودی میخواسته یه جوری از زیر زبونشون بکشه که ببینه آیا دوربین رو پیدا کردن یا نه. روز 15 جولای پلیس میره در خونه پدر بزرگ مادر بزرگ جودی تا جودی رو دستگیر کنه. به خاطر اینکه بعد از تحقیقاتی که انجام دادن متوجه شدن دقیقاً همون اسلحه‌ای که از پدر بزرگ جودی به سرقت رفته در واقع سلاحی بوده که باهاش به تراویس شلیک کردن. موقعی که وارد خونه شدن تا جودی رو دستگیر کنن، متوجه شدن که یه ماشین اجاره‌ای دیگه هم اونجا پارک شده. توش یه سری از وسایل شخصی جودی بود، 2 تا چاقو، یه سری از لباساش، یه بسته کاندوم، به اضافه یه بسته رنگ موی قهوه‌ای. دقیقاً همون رنگ مویی که به سرش زده بود، چون دقیقاً از بعد اینکه مثلا میره یوتا و برمیگرده موهاش قهوه‌ای شده بوده که در واقع حالا میگم از اونجایی که خرف شدم واقعا حافظم داغونه میترسم یادم بره، در واقع جودی قبل از اینکه بره یوتا سمت راین موهاشو قهوه‌ای کرده بوده. حالا اینکه اون ماشین رو چرا اجاره کرده بوده و این خنزر پنزرا اونجا چیکار میکرده رو کسی نمیدونه، ولی خیلی میگن شاید میخواسته فرار کنه، شاید میخواسته مثلا بره یوتا پیش دوست پسرش، هیچ کس نمیدونه. خلاصه جودی رو دستگیر کردن و با خودشون بردن تا ازش بازجویی کنن. چیزی که درباره پرونده امروز خیلی خوبه اینه که عکس و فیلم‌های زیادی ازش موجوده، مخصوصا اتاق بازجویی جودی که خیلی معروفه، توی سرتاسر اینترنت
وایرال شد به خاطر اینکه جودی واقعا توی اتاق بازجویی کارهای عجیبی انجام میده. بماند که مرتب قتل رو انکار میکرد با اینکه مدارکی که علیهش بود واقعا محکم بود. مرتب قتل رو انکار میکرد، یه ته لبخندی روی صورتش بود، انگار که مثلا خیالش راحت بود که نه من کاری نکردم، در نتیجه گیر نمیافتم. بعد میان عکسایی که توی دوربین پیدا کرده بودن رو بهش نشون میدن، بهش میگن که این تویی. یه نگاهی به عکس‌ها میندازه، میگه که خب شبیه هم که هست. جودی گفت من 4 جون پیش رایان بودم توی یوتا. موقعی هم که با رایان صحبت میکنن، رایان میگه که من مطمئنم که جودی 4 پیش من نرسید، 5 پیش من رسید، در حالی که من بار اول که جودی رو دیدم موهاش بلوند بود، ولی وقتی اومد پیش من موهاشو قهوه‌ای کرده بود. اومد نشست پیش من، با هم دیگه فیلم نگاه کردیم. اگر که شما میگید حالا آدم کشته و اینا، نه، از نظر من شبیه آدمی نبود که انگار مثلا چند ساعت قبل مرتکب قتل شده. خیلی ریلکس و خونسرد و من نشست کنار من توی بغلم، همدیگه رو بوسیدیم، با هم دیگه غذا خوردیم، فیلم نگاه کردیم. فقط اون لحظه من متوجه شدم که دستش رو باندپیچی کرده. بهش گفتم که چی شده؟ بعد جودی هم بهش گفته که خب میدونی که من تو رستوران مامان بابام کار میکنم، اونجا داشتم یه چیزی درست میکردم، دستمو با چاقو بریدم. اون رد خونی که روی دیوار خونه تراویس پیدا کردن 2 دی ان ای روش بود، هم دی ان ای خود تراویس و هم دی ان ای جودی. موقعی که متوجه شدن که دی ان ای هر دوتاشون روی اون رد خونه، به جودی گفتن که آره همچین چیزیه. جودی هم خیلی خونسرد گفتش که این نباید واسه شما عجیب باشه، به هر حال من توی اون خونه مدام رفت آمد داشتم، اینکه دی ان ای من توی اون خونه باشه خب چیز عجیبی نیست، ولی در اصل اون دی ان ای جودی فقط نبوده، خون جودی بوده. از اونجایی هم که رایان گفت دستش رو باندپیچی کرده بوده، این نشون میداد که به احتمال خیلی زیاد، و در واقع احتمال که نه قطعا همینطوره، موقعی که به تراویس داشته چاقو میزده دست خودش رو بریده بوده و اون قطره های خون با خون تراویس قاطی شده بوده. خلاصه دیدن که بحث فایده نداره و بهش گفتن که ما میدونیم کار خودته، همه چی علیه توه، دی ان ایت هست. رایان هم گفته که تو 4 پیشش نبودی، 5 پیشش بودی و خلاصه بهش گفتن که ما میدونیم کار توه. بعد دیدید یه چند دقیقه طرفو ولش میکنن، میرن بیرون، میخوان مثلا با دوربین نگاش بکنن، عکس العملش رو ببینن. جودی زیر لب آواز میخونه، با خودش صحبت میکنه، حتی یه جا برمیگرده به خودش میگه که دختر کاش حداقل یه آرایشی کرده بودی، یا مثلا یه جا میره تو سطل آشغال شروع میکنه به نگاه کردن و گشتن، یا یه جا میره کنار دیوار وای میسته روی دستاش. البته حتی موقعی که میخوان ببرنش که ازش ماکشاتشو بگیرن، همین عکسایی که از متهما میگیرن، میگه که اگر اشکالی نداره قبل از این که عکسمو بگیرید یکم آرایش کنم. I already wiped it. Just Oh, you did? Okay. yeah, where it's I guess that's really all I needed. Sorry. Don't roll the tape yet. خلاصه عکسشو گرفتن و بعدم بردنش زندان. خب فیلمای بازجویی رو حداقل ما دیدیم، جوری نیست که جودی تحت فشار باشه یا باهاش بدرفتاری بشه، ولی هر جا نشسته بود گفته بود که شدیداً منو 4-5 ساعت تمام تحت فشار گذاشتن و خیلی اذیتم کردن، به زور میخواستن حرف توی دهنم بزنن. فردای اون روز بود که یهو جودی میره میگه که من میخوام واقعیت رو بگم، اتفاقی که افتاده اصلا این چیزی که شما میگید نبوده. من خونه تراویس بودم بعد از اینکه با هم دیگه رابطه جنسی داشتیم و عکس گرفتیم که یهو در خونه باز میشه، 2 نینجا وارد خونه میشن، 2 نینجا با لباس سیاه و ماسک. مشخص بود که هدفشون تراویسه، چون اصلا سمت منم نیومدن. اومدن با تراویس درگیر شدن، من رفتم که به تراویس کمک کنم، با یکیشون درگیر شدن که طرف زد توی سر من بیهوش شدم. یه چند دقیقه گذشت، به هوش اومدم، بعد دیدم که تراویس حسابی باشون درگیره. تراویس به محض اینکه دید من به هوش اومدم داد زد که جودی برو کمک بیار. منم رفتم با یکی دیگه از نینجاها درگیر شدم که متوجه شدم اتفاقا اون یه زنه. تو تایمی که من بیهوش شده بودم ظاهرا اینا رفته بودن کیف منو گشته بودن، مدارک منو دیده بودن و فهمیده بودن که من کیم، به خاطر اینکه بهم گفتن که ما میدونیم تو فلانی هستی، خونه مامان بابات فلان جاه، خونه مامان بزرگ بابا بزرگت فلان جاه، آمارتو داریم. به خاطر همینم من تونستم از دستشون فرار کنم، از اونجا بیام بیرون. و بهش گفتن که خب چرا به پلیس زنگ نزدی؟ گفتش که میترسیدم، هم میترسیدم زنگ بزنم، همین که خب آدرسمو داشتم. بعد بهش میگن که تو اون ساعتی که ادعا میکنی این اتفاق افتاده گوشیت خاموش بوده،
بعد میگه که آها آره یادم افتاد، آره اومدم زنگ بزنم به 911 که یهو دیدم که باتری تلفنم تموم شده و خاموش شده. و جدی تأکید میکرد که اون دوتا نینجاها هدفشون ترور کردن ترویس بوده، هیچ کاری با من نداشتن، اصلا سمت من نیومدن. روز دادگاه قیافه جدی دیدنی بود، برعکس همیشه که خب موهای بلوند داشت، آرایش میکرد، همیشه مرتب و خوشگل لباس میپوشید. اون روز موهاش قهوه‌ای بود، چتری زده بود، یه عینک تستکانی روی چشمش، شخل پخله ترین لباساشو تنش کرده بود. درسته وقتی که تو زندان هستی خب نمیتونی خیلی شیک بگردی، ولی ما کم ندیدیم زندانی هایی که خب حالا خوب میگشتن، ترتمیز میگشتن، حتی بعضیاشون مثل منافندی مثلا همیشه بهترین لباساشو میپوشید، ولی جودی قشنگ انگار زایه ترین لباساشو از عمد تنش کرده بود که خیلی هم میگن تیم دفاعیش از عمد اینا رو تو گوشش خونده، گفتن این کارا رو انجام بده که همه جودی رو به شکل یه دختر پاک و معصوم و بیگناه ببینن. خود جودی در این باره میگه که اصلا من هدفم گول زدن کسی نبوده. اولا که من توی زندان انقدر گریه کردم چشام ضعیف شد، واسه همین عینک زدم. دوما که توی زندان خب لباسای خوشگل مشکل نداشتم و سوما این که دیگه به دکلره دسترسی نداشتم، واسه همین مجبور شدم که موهامو قهوه‌ای کنم. در صورتی که جودی خیلی قبلتر موهاشو قهوه‌ای کرده بوده. قبلتر بهتون به صورت تئوری گفتم که چه اتفاقی افتاده، ولی این چیزی که الان میخوام بگم روایتیه که توی دادگاه گفته میشه از ترتیب اتفاقاتی که افتاده. قضیه اینجوری بوده که وقتی جودی تصمیم گرفته بره یوتا، 2 بشکه پر بنزین با خودش میبره که یعنی حتی واسه بنزین زدن هم نخواد جایی توقف کنه و احیانا دوربینای پمپ بنزین تصاویرش رو ضبط کنن. بعد جالبه اون 2 بشکه رو هم درل واسش جور کرده بوده. خود جودی بهش زنگ زده و گفته که من بشکه لازم دارم و اونم واسش آورده. بعدم تلفن همراهش رو خاموش میکنه که ردیابی نشه. اون ماشین رو هم رفته بوده کرایه کرده بوده، رنگ قرمز نگرفته چون زایه بوده، تابلو بوده، رنگ سفید رو میگیره. بعد میره خونه ترویس، میره داخل، با هم دیگه رابطه جنسی داشتن، شروع میکنه به عکس گرفتن. بعدم ترویس میره زیر دوش، از اون ور یه چاقو که از قبل تهیه کرده بوده رو میاره، اسلحه پدر بزرگ خودش رو هم خوب آورده بوده. به محض اینکه ترویس برمیگرده و جودی عکس آخر ازش میگیره، با چاقو میزنه توی قلب ترویس. بعدم خب گلوشو میبره و بعدم به سرش شلیک میکنه و جودی به خاطر اینکه مطمئن بشه ترویس نمیتونه مقابله بکنه و از جاش بلند بشه، از پشت یک عالمه ضربه دیگه هم بهش میزنه. این عکسو نمیتونم بذارم اینجا، ولی پیشنهاد میکنم حالا اگر دلشو ندارید که نبینید، ولی واسه اینکه عمق ماجرا رو بفهمید برید حتما این عکس رو ببینید، گوگل کنید عکسش میاد. اصلا زخما یه جوری بود که به نظر من انگار مثلا یه آدم خیلی قوی با قمه این زخما رو زده بوده، اصلا کاملا تیکه تیکه شده بود اینجور رو کمر ترویس از پشت سر، مثلا یه دونه اینجا، یه دونه اینجا، یه دونه اینجا، یه دونه بعد هر زخمی انقدر باز شده بود، انقدر یعنی عمیق ضربه زده بود. اصلا باورتون نمیشه که یه دختر ریز نقش، نمیگم مثلا بخوام بگم که نه کار جودی نبوده، ولی انقدر ضربه ها عمیق بوده که به ذهن کسی هم نمیرسه که یه دختر ریزنقش این کار رو انجام داده. بماند که ترویس اون وسط خیلی سعی کرده مقابله کنه، ولی دیگه واقعا خون زیادی ازش رفته بوده، خیلی ضربه خورده بوده. میفته همونجا جودی کشون میبرتش زیر دوش، میذارتش تا بدنش، خونای بدنش شسته بشه. بعدم خیلی هولکی اتاق مرتب میکنه، دوربینو با ملافه ها میندازه توی لباسشویی. میگم باز هم اینجا مشخص نیست که میدونسته داره دوربینو میندازه یا حواسش نبوده، به هر حال میندازه، سفید کننده میریزه تا اینا همه شسته بشن. بعدم از خونه ترویس میره بیرون. دیگه موقعی که به بزرگراه اصلی میرسه خیالش راحت بوده که دیگه حسابی از خونه ترویس دور شده. همون موقع تلفنش رو روشن میکنه. بعدم توی مسیر خونه راین به سمت یوتا چند بارم به ترویس زنگ زده بوده، پیام و ایمیل و اینا، که بعدها اگر گیر افتاد بگه که خب من که کاری نکردم، من مرتب به ترویس زنگ می‌زدم، اتفاقا خودم هم ازش خبر نداشتم و نگرانش بودم. خلاصه این چیزی بود که بقیه تعریف کردن که جودی کاملا مخالفت کرد. گفتش که نه اصلا همچین چیزی نبوده، البته یه چیزهایی درسته ولی واقعیت اینه که آره من ترویس رو کشتم، ولی نه به اون دلیلی که شما فکر میکنید. در واقع
مقصر خود تراویس بود. جودی به اینجای صحبتاش که میرسه میزنه زیر گریه و میگه که تراویس آدم خیلی آزارگری بود. اینقدر منو اذیت میکرد که در آخر من به خاطر دفاع از خودم کشتمش. برعکس تصوری که همه از تراویس دارن، برعکس چیزی که همه فکر میکنن که تراویس یه پسر خیلی خوبه، یه مورمن مذهبیه، اصلا اینجور نبود. تراویس فوق‌العاده آدم کثیفی بود. نشون به اون نشونی که ما جفتمون مورمن بودیم، برخلاف دینمون نباید با هم دیگه سکس میکردیم، ولی تراویس با من سکس میکرد. نه تنها با من سکس داشت، بلکه تراویس آدم منحرفی هم بود. از اونجایی که بهتون گفتم اون سکس تلاری که با هم دیگه داشتن رو جودی ضبط میکرده و احتمالاً واسه یه همچین روزی ضبطشون کرده بوده، اونا رو تیم دفاعیش توی دادگاه پخش میکنن که یه سری خب مکالمه های جنسی بوده بین این دو نفر. میدونم توی دادگاه شنیدن این حرف خیلی میتونه عجیب باشه، ولی مجبورن بشینن همیشه گوش بدن. این مکالمه ها رو میذارن و توی تمام این مکالمه ها خب اینا داشتن با هم دیگه پشت تلفن مثلا سکس تل میکردن و تراویس مثلا یه جا برمیگرده به جودی میگه که آره دلم میخواد ببندمت به یه درخت، بعد مثلا همونطوری که بستمت به درخت باهات این کارو کنم. نیفتی. میگه که آره دوست دارم باهات این کارو بکنم، باهات اون کارو بکنم. اصلا من کار ندارم، قضاوت نمی‌کنم. خیلی‌ها فانتزی دارن، خیلی کار انجام میدن که به ما ربطی نداره، ولی در کل هدف این بود که با گذاشتن همچین مکالمه‌هایی بگن که خب تراویس از اینایی بوده که سکس خشن می‌کرده، آدم بدی بوده، منحرف جنسی بوده. اینو هم نشون میدن، ولی بازم کسی این حرفا رو قبول نمی‌کنه. قاضی میگه که خب خیلی ها این خواسته ها رو دارن توی رابطه، خیلی کارا میکنن، ولی اینا به جودی آزاری نرسونده بوده و اینا نمیتونه مدرک باشه. که همون لحظه جودی میگه که نه فقط این نیست، یه موضوع مهمترم هست. اون روزی که من رفتم خونه تراویس، موقعی که رفتم بالای سرش دیدم که تراویس توی تنهایی داره خودارضایی میکنه، یه عکس هم گرفته توی دستش. اون عکس یه پسر بچه بود، یعنی تراویس پدوفیل بوده. گفت من اون لحظه انقدر عصبانی شدم از دستش که به خاطر اینکه بقیه ثابت کنم بعدم برم ازش شکایت کنم حالش رو بگیرم، شروع میکنم به عکس گرفتن که تراویس متوجه میشه من دارم ازش عکس میگیرم، عصبانی میشه، میزنه زیر دوربین، چاقو برمیداره که بیاد منو بزنه که من چاقو رو از دستش گرفتم و از خودم دفاع کردم. یعنی آخرین تیر وکلای جودی این بود که تراویس رو پدوفیل و آزارگر نشون بدن. ولی خب هیچ کسی این حرفا رو قبول نکرد و در آخر هیئت منصفه جودی رو گناهکار شناختن. همه هم از شنیدن این خبر واقعا خوشحال شدن. روزی که قرار بود حکم نهایی جودی مشخص بشه، موقعی که اومد توی دادگاه یه تیشرت سفید گرفته بود دستش. روی تیشرت نوشته بود Survivor، یعنی بازمانده، یعنی نجات یافته. بعد درباره تیشرت ازش سوال میکنن، میگن که قضیه این تیشرت چیه؟ جودی میگه که این به این معنیه که من یک بازماندم، من یک نجات یافتم. بهش گفتن نجات یافته از چی؟ گفت نجات یافته از خشم خانگی. من توی تمام این مدت توسط تراویس مورد خشونت خانگی قرار گرفته بودم و الان با افتخار از دستش خلاص شدم. فکر کنید اون لحظه خانواده تراویس این جملات رو میشنیدن، چه حالی واقعا داشتن. اولین بار جودی رو به اعدام محکومش کردن، ولی بعد از اینکه خب درخواست تجدید نظر داشت و همه معتقد بودن که خب خیلی اعدام میتونه حکم سنگینی واسش باشه، در آخر تو 8 می 2013 به حبس ابد بدون امکان درخواست آزادی مشروط محکوم میشه. جودی همچنان تو سال 2024 قتل تراویس رو انکار میکنه. حتی اون داستانای آخری رو هم که ساخته بود، این که آره به خاطر اینکه فهمیدم پدوفیله، به خاطر خشم خانگی و اینا کشتمش، اونا رو هی انکار میکنه، هی دوباره میگه که آره سر همینه، هی داستانش رو عوض میکنه. تو تمام این سالها همونجوری که من آخرین اخبارش رو داشتم میخوندم، چندین زندان عوض کرده. اینجوریه که یا بقیه خوششون نمیاد ازش یا خودش با بقیه نمیسازه. ولی چیزهایی که حالا یه سری نکات هست که شاید گفتنش لازمه، به خاطر اینکه میخوایم یه پرونده کامل و دقیق از جودی و تراویس داشته باشیم.
یه سری نکات مهمه، چون میگم ما همین ور قضیه رو بعد نگاه کنیم هم اون ور قضیه رو. یه سری نکاته که میخوام بهتون بگم. اولا که اینو تا یادم رفته بگم که خب جودی هم مثل خیلی از قاتلا یه طرفدارای پیدا کرده، یه سری مردا واسش نامه مینویسن، یه سری زنها تحسینش میکنن و خلاصه از این آدمای دیوونه که طرفدار همچین کسایی هستن کم اون بیرون نیست که حتی از جودی هم بعضیا حمایت میکنن. ولی خب مصاحبه‌های زیادی از جودی من دیدم. به جز حالا قضیه انکار کردنش، جودی توی بعضی مصاحبه‌هاش درباره خانواده‌اش صحبت میکنه. درباره خانواده‌اش من هر چیزی که میدونستم و گفتم. واقعا چیزی هم خارج از اینا شاید اصلا نباشه. هیچ جا گفته نشده که خانواده عجیب غریبی داشته. ولی خود جودی یه چیزای دیگه میگه. میگه که من از بچگی کتک میخوردم. من از بچگی خانواده‌ام خیلی اذیتم میکردن. منو بدجور میزدن. اجازه هیچ کاری رو به من نمیدادن. خب به تو گفتم یه دفتر خاطرات داشت جودی دیگه. توی مراحل تحقیق پرونده اون دفتر خاطرات رو هم خب خوندن دیگه. خیلی چیزها توش نوشته بوده. یک کلمه چیز عجیب غریب درباره خانواده‌اش نبود، به جز همون نوجوانیش که گفته بود ازشون بدم میاد، متنفرم چون اتاقمو گشتن و حریم شخصی حالا بهش وارد شدن، بهش تجاوز کردن. هیچ چیز عجیبی ننوشته بود. اینکه کتک خورده، اینکه حالا چه بلایی سرش اومده. بعد موقعی که بهش میگن که خب اگر راست میگی که پدر و مادرت آدمای بدی بودن، چرا تو دفتر خاطرات چیزی ننوشتی؟ و جودی میگه که من به منیفستیشن، به قانون جذب خیلی اعتقاد دارم. نکات منفی زندگیم رو توی دفتر خاطراتم ننوشتم به خاطر اینکه نمیخواستم انرژی منفیش رو توی زندگیم نگه دارم یا جذب بکنم. یه فیلم دیگه از جودی دیدم که توی زندان داره آواز میخونه، ظاهراً برنده هم میشه. بعد جایزش فکر کنم یه شام بوده، فکر کنم یه غذای خوب بهش دادن، شیرینی کریسمسی بهش دادن. A new and glorious morn, fall on your knees. Oh night divine. وسطای ماجرا بهتون گفتم که خب اسکای چه حرفایی توی ایمیل به تراویس زده بود. جسته گریختم، یه اشاره‌ای کردم که میگفتن خب تراویس با دخترای زیادی در تماس بود و اینا، اصلا کار ندارم. ولی یه ویدیویی من دیدم که داشتن یه نفر رو کرس اگزامینش میکردن، شاید همون اسکای بوده، واقعا یادم نمیاد. حالا ویدیوش اگه شد براتون میذارم. دارن با این خانم توی دادگاه صحبت میکنن، صحت حرفاشو دارن تایید میکنن، ایمیلایی که با تراویس رد و بدل کرده رو خوندن و این خانم اومده و حالا مثلا داره ضد تراویس صحبت میکنه. ازش میپرسن که مثلا آیا تو توی ایمیل اینو گفتی، آیا تراویس اینو گفته، و اون خانم فقط اجازه داره بگه یس یا بگه نو. و چکیده اون حرفا اینه که خب ظاهرا تراویس آدم خوبی نبوده. از چه بابت؟ از این بابت که آدم دختربازی بوده، با دخترها بد رفتار میکرده. بیشتر هدفش این بوده که از دخترها سوء استفاده جنسی بکنه. کلا برداشت من از اون ویدیو این بود که اون خانم سعی داشته بگه که کلا آقا تراویس هم آدم درستی نبوده، اصلا شاید جودی لطف کرده که این آدم آزارگر رو از بین برده و دخترای دیگه رو راحت کرده. کار ندارم. ولی از اونجایی که آپدیت های پرونده رو تا آخر دنبال کردم، اون خانم بعدها که اومده بوده یه مصاحبه انجام داده بوده، گفته که احساس میکنم زیاده روی کردم و شاید به خاطر اینکه من با تراویس مشکل داشتم اومدم این حرفا رو زدم. تراویس اونقدر هم آدم بدی نبود، حداقل اگرم اونقدر بد بود حقش کشته شدن نبود. و منم خب موافقم، هر چقدر هم یه آدم بد باشه ما کی باشیم که بخوایم تعیین کنیم اون آدم زنده بمونه یا نه. بهترین راه فاصله گرفتنه، مخصوصا پسرهای این مدلی که کار توی رابطه به جایی میرسه که دیگه از اون به بعد مثلا نمیخوادت، فقط نگرت میداره که مثلا حالا باهات رابطه جنسی داشته باشه. نو دور این پسرها رو خط بکشید، واقعا اینا اف بوین. از اون ور خب دخترای زیادی هم هستن که همین موضوع برشون صدق میکنه، فقط مثلا پسرا رو برای سوء استفاده میکنن. اوه تو رو خدا ول کن، الان باز دوباره میاد به من فوش میدین، به تو چه، اصلا به من چه، ول کن، صلاح کار خویش خسروان دارن، اصلا به قول مشهدی یا به ما چه. خلاصه که آره این از پرونده امروز. امیدوارم که چیزی از قلم نیفتاده باشه. سعی کردم تا جای ممکن هر چیزی که بود رو براتون پیدا بکنم. مصاحبه ها و فیلم ها هم تا جایی که کپی رایت نگیره واسهتون میذارم. اگر هم میخواید عکسای صحنه جرم رو ببینید، من اطلاع دارید جایی نمیذارم، اصلا تلگرام و این چیزا ندارم. این عبارت رو مثلا میتونید سرچ بکنید، خیلی عکسای زیادی میتونید از صحنه جرم ببینید. و اینکه خیلی خوابم میاد،
شما هم برید بخوابید. شبتون بخیر. تا ویدیو بعدی. خدا نگهدار. Why didn't you apologize to them? I did apologize to them. You never said I'm sorry. I said that I'm sorry, that I'll never be able to make up for what I did, and that I can never replace their loss. You said today you want to give Travis's family closure. You know they want you dead. So why don't you give them that closure? I've caused them a lot of pain. I've caused my family a lot of pain, and I think that by asking for death, I'm only going to cause more pain. So you really are never going to tell the truth about what went down in that bathroom? I don't know what you mean by that, because I've told the truth. Okay.